مثل این زیافتی ندیدم به عالم میهمانی خدا، میزبانی حسین. سر سال ما رمضونه، خدا با دست حسین روزی رسونه. گریه های پای مناجات منو به ماه محرم میرسونه، منو به ماه محرم میرسونه. 128 دفعه یا الله به ابا عبدالله، به ابا عبدالله، به ابا عبدالله، به حسین ابن علی سار الله، به ابا عبدالله، به ابا عبدالله، به ابا عبدالله. الله